سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم جوابگو سوالات زیر باشیم. چگونه می‌توانیم به طور طبیعی پروستات خود رو بهبود ببخشیم؟ چه گیاهانی برای التهاب پروستات مفید هستند؟ کدام مکمل طبیعی پروستات رو کوچک می‌کنند و بهترین نوشیدنی برای بزرگ شدن پروستات کدامند؟ لطفاً تا پایان ویدیو با ما باشید. اما در رابطه با اینکه چطور میتونیم به طور طبیعی پروستات رو بهبود ببخشیم، میتونیم به 8 نکته زیر توجه کنیم. اگه اضافه وزن دارید، با پیروی از یک رژیم سالم غذایی کاهش دهید. چاقی با چندین مشکل سلامت پروستات از جمله سرطان پروستات مرتبطه. سعی کنید سبزیجات بیشتری میل کنید. مصرف گوشت قرمز و لبنیات رو کاهش دهید. به طور مرتب آزمایش تست پروستات رو انجام بدهید، مخصوصا افرادی که بالای 50 سال سن دارند. به طور مرتب ورزش و تمرین بدنی داشته باشید. روزانه بدن خود را هیدراته نگه دارید و آب به قدر کافی بنوشید. استرس خودتان را کنترل و مدیریت کنید و در صورت امکان سیگار و نوشیدن الکل رو ترک کنید. اما چه گیاهانی برای التهاب پروستات مفیدند؟ می توانید گیاهان زیر را به تنهایی یا ترکیبی استفاده کنید. اولین میوه آلوی آفریقایی یا پیگم آفریقایی است. این میوه به کاهش علائم ادراری خوشخیم پروستات و پروستاتیت باکتریایی و غیر باکتریایی در مردان با علائم ادراری خفیف تا متوسط کمک شایانی میکنه. دومین گیاه نخل اره است، معمولاً برای درمان علائم هیپوتروفی خوشخیم پروستات با مهار آنزیم رکتوز که تستوسترون رو به دیهیدروتستوسترون تبدیل میکنه و در سنتز پروستاگلاندین مورد استفاده قرار میگیره. گیاه بعدی عصاره ریشه گزنه است. به طور گسترده این گیاه در اروپا برای درمان بزرگی پروستات استفاده میشه. بیش از 20 مطالعه بالینی نشان داده که به تنهایی یا در ترکیب با گیاهان دیگر علائم بالینی هیپوپلازی خوشخیم پروستات و پروستاتیک رو بهبود میبخشه. کدام مکمل طبیعی پروستات رو کوچک میکنه؟ دانه‌های کدو به نظر میرسند که این دانه‌ها و عصاره روغن تخم کدو به علائم خوشخیم پروستات کمک شایانی میکنند و اندازه پروستات رو کوچک نگه میدارند. همچنین هنگام استفاده همراه با مکمل‌های دیگر مانند نخل اره‌ای بسیار مفید میباشند. بهترین نوشیدنی برای بزرگ شدن پروستات چیست؟ هم چای سبز و هم چای هیبیسکوس یا چای قرمز جزو بهترین نوشیدنی ها برای پروستات هستند. هر دو نوع چای حاوی اکسیدان های قوی هستند. مطالعات نشان میدهد که چای سبز میتونه به جلوگیری از تشکیل سرطان پروستات کمک کنه و همچنین رشد سرطان تهاجمی پروستات رو هم کاهش بده. سریعترین راه برای کوچک کردن پروستات بزرگ چیست؟ مصرف داروهای زیر کمک به کوچک شدن پروستات رو سریعتر میکنن، اما در این حال نباید از عوارض جانبی استفاده از این داروها هم غافل شد. اولین دارو مسدود کننده های آلفا هستند که شامل آلفازوسین، دوگزاسوسین، تامسولوسین و سیلودوسین می باشند. این داروها عضلات گردن مثانه و فیبرهای عضلانی در پروستات رو شل میکنن و ادرار رو آسان‌تر میکنند. همینطور از گروه های دیگر داروها میتوان از مهار کننده های 5 آلفا رکتوز هم نام برد. این داروها شامل فیناسترای و دوتاسترای می باشند. این داروها با جلوگیری از تغییرات هورمونی که باعث رشد پروستات می شوند پروستات رو کوچک نگه می دارند. همینطور از درمانهای دارویی ترکیبی و تادالافین هم می توان نام برد. آیا زردچوبه برای پروستات مفیده؟ محققان دریافتند که زردچوبه و عصاره آن به نام کورکومین به پیشگیری یا درمان سرطان پروستات کمک میکنه. این ادویه گرم و تلخ حاوی خواص ضد سرطانی است که از گسترش و رشد سلولهای سرطانی جلوگیری میکنه. اگه به استفاده دارویی از زردچوبه علاقه دارید، با پزشک خود در این مورد صحبت کنید. آیا آب لیمو برای پروستات مفیده؟ مسلماً مرکبات شامل پرتقال، لیمو، لیمو ترش و گرفروت همگی
سرشار از ویتامین C هستند که ویتامین C به محافظت از غده پروستات کمک شایانی میکنه. آیا سیر برای پروستات مفیده؟ سیر دارای اثرات ضد التهابی است، ضد سرطانی و آنتی اکسیدانی شناخته شده است. به همین دلیله که این اثرات سیر و فراورده های اون برای درمان پروستات و سرطان پروستات و تسکین علائم پروستات برای سالیان متمادی مورد استفاده قرار می گیرد. بهترین نوشیدنی برای پروستات چیست؟ در برخی از مطالعات بر روی مردان مبتلا به سرطان پروستات و افزایش سطح آنتیژن اختصاصی پروستات محققان دریافتند که نوشیدن آب انار یا مصرف عصاره آب انار به طور قابل توجهی سرعت افزایش هورمون آنتیژن رو کاهش میده. آیا دارچین میتونه به پروستات کمک کنه؟ در دارچین موادی به نام پروسیانین B2 وجود داره که به عنوان یک مهار کننده پروتازومین و عامل ضد تکثیر در سلولهای سرطان پروستات انسان عمل می کنند. مواد فعال پروسیانیدین B2 در مهار فعالیت‌های کاتالیزوری و پروتئوزوم و سرکوب رشد سلولهای سرطانی پروستات نقش موثری داره و آزمایش‌های فراوانی در این زمینه انجام شده. چه ورزش‌هایی باعث کوچک شدن پروستات میشه؟ اگه اهل ورزش هستید خبر خوب اینه که 30 دقیقه ورزش هوازی مانند شنا، دوچرخه سواری، پیاده‌روی سریع یا پیاده‌روی معمولی و همچنین تمرینات قدرتی مانند کار با وزنه‌های آزاد یا ماشین‌های وزنه‌برداری در روزهای هفته درصد و سرعت بزرگی پروستات رو کاهش میده. آیا نشستن بر پروستات تأثیر میذاره؟ وقتی به مدت طولانی مینشینید به غده پروستات فشار وارد میاد و به مرور زمان آن را ملتهب میکنه. سعی کنید از دوچرخه سواری طولانی و نشستن طولانی مدت خودداری کنید. حرکت کنید و حداقل 3 بار در هفته برای ورزش کردن وقت بگذارید. آیا کره بادام زمینی برای پروستات مفیده؟ مصرف انواع آجیل و کره بادام زمینی با خطر سرطان پروستات مرتبطه. به همین دلیل مصرف بیشتر آجیل بیش از 3 تا 4 بار در هفته با کاهش قابل توجه خطر پروستات مرتبط بوده. آیا قهوه برای پروستات مفیده؟ نوشیدن 1 تا 4 فنجان قهوه در روز میتونه احتمال ابتلا به سرطان تهاجمی پروستات رو تقریبا 1/3 کاهش بده. البته وضعیت برای افراد مبتلا به فشار خون متفاوته، چون قهوه باعث افزایش فشار خون میشه. اما اگه این مشکل رو ندارید، این خبر میتونه برای شما جالب باشه که محققان دریافتن که 4 فنجان قهوه یا بیشتر در روز به تأخیر در پیشرفت بیماری کمک شایانی میکنه. چه سبزیجاتی برای پروستات مفیدند؟ در اینجا نگاهی به 5 سبزی و میوه برتر برای داشتن پروستات سالم میاندازیم. اولیه اون سبزیجات چلی پایی هستند. این دسته از سبزیجات شامل مواردی مانند کلم، کلم پیچ، گل کلم و کلم بروکسل می باشد. همینطور استفاده از انواع توت‌ها و ماهی‌های پرچرب و گوجه فرنگی پخته شده و همینطور سبزیجاتی که دارای روی و پتاسیم فراوان می باشند بسیار مفید می باشند. آیا آب نارگیل برای پروستات مفیده؟ آب نارگیل یک ادرارآور طبیعیه که میتونه به کاهش خطر عفونت‌های دستگاه ادراری و سایر مشکلات پروستات کمک شایانی بکنه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که نظریات و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سرافراز باشید.